شما لباسم شبیه یه مربی خفن است. الان میخوام یک قسمت کوتاه از انرژی زنانه رو بهتون نشون بدم. شلوار سنبادیا، نمیدونم اسم الانش چیه، قبلا بهشون گفتن سنبادی. اومدم 3 سال عکس ازش گرفتم، داره حالا عکس رو چک. سلام علیکم، چطورین؟ خوش اومدین به یه ولاگ دیگه با من. بچه ها این هفته ولاگ هفتگی داریم و قراره که الان برم یه باشگاه کلاس گروهی امتحانی برگزار کنم و بعدش هم برم مال. یه سری خورده‌ریز نیاز دارم و یه سری کار این شکلی تو این هفته قراره انجام بدم که گفتم شما توی این هفته با شکوه با من همراه باشید. بچه ها ولاگ قبلی انقدر گفتم خوب شد که آخر سر متوجه شدم که کادر رو اشتباه گرفتم و کادرش کادر چیز نبود، یوتیوب نبود. برای همین خیلی خورد تو ذوقم و ناراحت شدم. الان با وسواس فراوان ویدیو رو شروع کردم و موهام بچه ها با شغلم به قول خواهرم کرلی کردم و این شکلیه که خیلی به هم سرعت داد. یعنی موهام واقعا تو 5 دقیقه درست شد، ولی واقعا خریدش خیلی واجب نیست. اگه که کسی بلده با اتومو کرلی کنه مثل من نیاز نیست بخره آدم، مخصوصا با جلوی موها یا مثلا کسی که موهاشون لایر کوتاه کردن. لایر درست گفتم آره خلاصه چیزه بهتره که با اتومو کرلی کنن، چیز خاصی رو از دست ندادن. و راجع به امروز لباسم رو ببینیم که اینه. یه دونه سویشرت هم میپوشم، البته اینطوری که نمیتونیم بری بیرون. و راجع به امروز بهتون بگم بچه ها، من دارم میرم توی یه باشگاهی که واقعا دوست داشتم باشون کار کنم و کلاس گروهی امتحانی برگزار کنم و اینکه چند تا چالش دارم. یکی اینکه کلاس گروهیه و من کلا کلاس گروهی برگزار نکردم، کلاسای من خصوصی بودن. 2 اینکه من یکم خجالتی ام. 3 اینکه مربی ثابت داره اونجا و طبیعتاً به متد اون مربی عادت کردن، یعنی این باعث میشه که مردم یکم نسبت به من ممکنه که گارد داشته باشن. و اینکه شرایط کار اونجا نمیدونم، شاید موقعیت فعلی مثلا بهتر باشه، ولی از شانسم استفاده میکنم و حالا از فرصتی که به وجود اومده ببینیم چی میشه. شما رو هم در جریان میذارم و باشگاه رو هم بهتون نشون میدم، خیلی کیوته. بچه به نظر شما لباسام شبیه یه مربی خفن است؟ خب بچه این روژیه که تو باشگاه میزنم خیلی خوبه، مثل بالم لب میمونه ولی روژه از کیکوه، واقعا برای باشگاه مناسبه. البته الان آرایشم زیاده برای باشگاه چون باید خوشگل برم. بچه الان منتظرم تاکسی بیاد دیگه برم سمت باشگاه. یکمی زودتر میرم که فنرها رو چک کنم چون دستگاه با دستگاه متفاوته، که دیگه صدمو بذارم براتون. اینم من نمیدونم الان خوب میرم یا بد میرم. یه عالمه لباس بهتر داشتم ولی حسم نسبت به این خوب بود دیگه. همین بچه ها، من رسیدم باشگاه و بهشون گفتم که قبل از کلاس درشون خرابه. اسپرینگار ببینید اینجوریه، نور خورشید نیست ولی خب خیلی مرتب و خوبه. گفتم که اسپرینگار رو چک کنم ببینم وزنشون چجوره و اینا، بعد دیگه بهشون بگم که بیان.
بچه ها همین الان تموم شد. تو خونه یادتونه میگفتم که من به خودم ایمان دارم. انقدر الان استرس گرفتم که پاهام میلرزید. خیلی بد بود به نظرم، نباید نشون میدادم که استرس دارم، ولی خب چیکار کنم، استرس داشتم دیگه. میدونی آخه یهویی فضا خشک شد، بعد تنها کسی که حرف میزد من بودم دیگه، برای همین یکم ترسیدم. ولی گفتش که سوالایی هم که میپرسید یهو منو به فکر فرو میبرد، مثلا جوابشو بلد بودم ولی میترسیدم، یهو نمیدونستم چی بگم. ولی خب دیگه حالا تموم شد. به من گفتن که خوب بود کلاستو، خوشمون اومد و این قسمت از کلاستو خیلی دوست داشتیم که بدنو چک میکردی و اینا. و حالا بهم گفتن که ویدیو رو میفرستم برای اونه، بعد بهم خبر میدن چون اونه الان خودش توی مسافرته دیگه. هرچه پیش آید خوش آید، ما که خندان میرم گریان بالا دارم میرم. پاهام باید میدیدین چقدر میلرزید. بچه‌ها دوست پیدا کردن. اینجا ببینم، اینجا بیا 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 بیا. ایناش ای مامان، ای مامان. خودت چقدر نازی آخه. بچه اسمش 7 گربه باشگاهه. ای خدا ای خدا ای خدا. خر گربه بابا. تو چرا دست منو گاز میگیری؟ مامی وای خیلی دوست دارم گربه داشته باشم. Can I hug her? بیا تو هاگم بیا. بچه الان اومدم مال، دارم قهوه میگیرم که بعدش برم یه تابی بخورم. و داشتم به این فکر میکردم که دارم با خودم مرور میکنم که اونجا چی کار کردم، چیا گفتم، چون وسطش ازم سوال میپرسی، سوال تخصصی و انگار مثل خواب میمونه برام. دیدی یه آدم میره انگار تو کما، الان هیچ آدم مثل جز اون صحنه‌ای که پاهام میلرزید. ببین فکر میکنم از استرس بود، به خاطر اینکه من مثلا روزای گذشته تمرین پا انجام ندادم و ضعف عضلانی هم که الحمدلله ندارم، به خاطر اینکه خیلی سنگین تر از این تمرین میکنم. و مسئله‌ای که موند اضطراب بود، به خاطر اینکه میخواستم خیلی خودم ریلکس نشون بدم ولی یهو از دست و پام میزد بیرون و پاهام روی دستگاه اصلا فکر نکنی اصلا یه جوری بود که فقط خودم متوجه میشدم و قشنگ قابل دیدن بود. این شکلی میلرزید. Sorry what? So it's ready. Okay. So should I come there? Thank you. خب داشتم بهتون میگفتم بنده خدا هر ساعت نمیدونستم ویدیو میگیرم، بعد خجالت کشید. الانم یه دونه اسپانیش سلامتی خودم. بچه من هر روز که چرس کنم هر 2 هفته یه بار معمولا یه لباسی میخرم، حالا یا یه سرتاپا ست یا حالا یه چیز کوچولو. ولی خب لباس بیرون خیلی دارم، ولی نمیدونم چرا هر بار میام مال با لباس ورزشیه. مثلا مخصوصا اینجا که به خونم نزدیکتر. الان با خودم گفتم که بذار کارم تموم شه برم خونه، لباسامو عوض کنم، خوشگل برم. چون مثلا آدم تنهایی که میاد بیرون انگار یه قراره با خودش، میدونی؟ میخواستم لباس خوب بپوشم ولی دیگه حوصله‌ام نشد. گفتم اگه برم خونه 1000 تا کار هست که انجام بدم و در نتیجه نمیام. بر همین گفتم که با لباسای ورزشی بیام و اینجا هم یه دونه سویشرت پوشیدم به خاطر اینکه حس خوبی نمیگیره آدم واقعا وقتی با لباس جذب میاد تو مال. همین که بقیه نگاه میکنن، همین که سکوریتی ممکنه گیر بده، هم که خودم حس خوبی ندارم. در نتیجه الان حس میکنم یه دختر بدتیفم. خیلی داغ بود زبونم سوخت. وای
بچه این خوبه، نگاه، اینم با تیشرتشه، خیلی خوشگله، صورتی نانازه. اینو ببین، پاپیونیه، اونم لباس زیرشه. بچه اومدم چارزن کیت. این برند رو خیلی دوست دارم. یه کیفی داشتم که فکر کنم این بود. ببین این خیلی خوشگله، نگاه. البته نه با لباس ورزشی، ساده است، برای همه جا میتونی استفادهش کنی، شیک هم هست. بالا من این برند رو خیلی دوست دارم. سفیدش هم داره اینه، ولی مشکی شیک داره طبیعتا. آن بهتون نشون بدم. وی چه کیوته. خب ببین، نمیدونم الان بخرم اینو یا وقتی که بهش نیاز داشتم، چون الان این روزا بهش نیاز ندارم، ولی برای عکاسی ماه آینده شاید بهش نیاز داشته باشم. یه چند تا لباس سفارش دادم، میخوام باهاشون عکس بگیرم و لباس ورزشی هن، ولی خب از ایناست که بیرونم میتونی باهاشون بری و خیلی شیک و اینا. در نتیجه احتمالاً وقتی که اونا برسن، چون معلوم نیست اونا کی برسن. اینم که فولاشه، ببین چه خوشگله دیگه. صندلاش هم خیلی خوشگله. بیاین این رو بهتون نشون بدم. نه البته اینا خوشگل نیستن خیلی. ببین مثلا این خیلی شیکه، معلوم نیست خیلی توی ویدیو، ولی چون با کیفیته خیلی شیک میشه تو پا. اینم خیلی خوشگل، روش موه. الان چجوری با چه روی بهشون بگم الان نمیخوام بخرم بعداً میام؟ ظلمه. الان بهشون میگم اون رو نگاه کنیم، بعد سریع میرم، چون مشتری هم نیست الان تو مغازه. دوتایی دارن به من نگاه میکنن. سلام، صبح بخیر، چطوری؟ دیروزم دیگه نتونستم همه جا رو ویدیو بگیرم، چون که توی مال خیلی باید مراقب باشی، همه چیز تقریبا اینجا پیگرد قانونی داره. در نتیجه سعی کردم جایی که خلوت بود رو بگیرم که دیگه بعداً خود خریدار رو بهتون نشون بدم. خب حالا آنباکسینگ داریم بچه ها. من سلطان آنباکسینگ های نامنظمم. اون آنباکسینگ تولدم رفتم ویدیوشو نگاه کردم، دیدم یه ذره احساس به خرج ندادم. خب حالا خریدام رو بهتون نشون بدم. خب اول از همه این جیگر طلا عسل بلا خیلی خوشگله، خیلی. خب این از این. امروز افتتاحش میکنم برای باشگاه. امروز کلاینت دارم و برندشم آندر آرموره، ولی خب این جایی که فروخته آف پرایس. بعدی از استرادیواریوس، اگه درست گفته باشم. بچه ها من
خیلی نیاز داشتم به یه شلوار لیننم خیلی شیکه، خیلی هم کاربردیه برای اینجا، چون کلا اینجا تابستونه. اینا خیلی اینم خوشگل و جیگر و بلاه. حالا احتمالاً فردا با دوستم بریم عکاسی، احتمالاً این شلوار رو میپوشم. و بعدی یه دونه اینو گرفتم، خیلی خوشگله. شلوار خونگیه. بذار بالا تنشم نشونتون بدم. بذار ماشاءالله همه جا موه. خب اینم بالا تنش. آها ببین اینو این با هم دیگه. مربی پیلاتس که باشی تو خونم صورتی میپوشی. خیلی خوشگله، خیلی دوستش دارم. بعد یه دونه بچه از این چینی ها خیلی مد شده، همه جا الان لباساشون چینیه، چینی ژاپنی. چینی فکر میکنم باشه دیگه. ایناها ببین این شکلیه، این هم لیننه. کلا لینن خیلی شیکه به نظرم دیگه. مدلش هم چاینیزه، فقط یه کوچولو دور کمر برام گشاده، نمیدونم تو تنم شیک میشه یا نه، ولی گفتم حالا کاربردیه دیگه. نهایت اگه شیک نشد برای مال و چه میدونم خرید و اینجور چیزا میپوشمش. بعد این از کتونه، ولی من دیگه اشتباهو نمیکنم. کتون هر موقع نیو کالکشن میاره، مثلا قیمتش شلوارش 20 تاست، لباسش 15 تاست، تو همونو میری میخری، بعد 2 روز بعد آف میزنه همون قیمتش کمتر میشه. بعد من زورم میگیره که چرا چیزی که من از تو گرون خریدم تو ارزون میکنی دیگه. در نتیجه میذارم یکم تخفیف و اینا میزنه، بعد میگیرم. زورم میگیره چیزی که ازش گرون میخرم تخفیف بزنه. بله من یه ایرانی ام، باخت نمیدم. خب بعد جوراب پیلاتس گرفتم، یه توسی و یه مشکی. 1000 تا دارم ولی نمیدونم کجا گذاشتمشون دیگه. دیروزم رفتم کمربند مشکی ظریف بخرم، اینو دیدم از این خوشم اومد ولی نیازی نداشتم بهش. نمیدونم چرا اینو خریدم وقتی به مشکی نیاز داشتم، ولی خیلی خوشگله. رنگشو ببین این سبز اینطوریه. بعد اونا هم یکم حالت مخمل طوره، خیلی به اون لباس میاد. بذار بتونشون خیلی قشنگه. ستون داره میره جین. گرسنه‌ام شد، خیلی عالیه. شاید برم یه موز بخرم. گرمه، خیلی گرم. بچه ها دیروز راننده تاکسی که باش اومدم خیلی بامزه بود. کلا راننده تاکسی اینجا خیلی باحالن، اصلا آدم حسابت نمیکنن. هی بعد خیلی این شکلی هن که یا همش دارن با تلفن صحبت میکنن، کلا اصلا مهم نیستش که تو اونجا آسایش داشته باشی، یا اینکه دارن پادکست جن و پری و مادر شوهر بدجنس و اینا گوش میدن، یا اینکه مثلا آهنگ گذاشتن خودشون هم دارن آهنگ میخونن. حالا شانس خوبه من دیروز یه باحالش به تور من خورد، بعد داشت آهنگ میخوند و میخندید و بشکن میزد و بعد قسمت های آهنگ های عربی مثلا عروسی، بعد قسمت اوجش که میرسید این شکلی بود که دیوونه میشد دیگه، نمیدونست چی کار کنه. بچه من هر روز این مسیر رو میرم، ولی الان چون دوربین دستمه مردم عجیب نگاه میکنن.
دیگه برم بالا باشگاه بهتون نشون بدم. خب بچه‌ها من الان میخوام اتاقم رو بهتون نشون بدم. اینجا اتاق کار منه، اتاق پیلاتسه و بذارین شما رو بذارم اینجا. خب الان میخوام یک قسمت کوتاه از انرژی زنانم رو بهتون نشون بدم. دخترم رو بهتون نشون بدم. ایشون دختر منه. دخترم از خودم بزرگتره، پیره، ولی مثل یه مرد کار میکنه. نه جدی، دستگاه خیلی خفنیه. خوشم میاد مثلا نقصای کارم و اینا رو هم میگیرم، چون این شکلی بعدا چند سال دیگه که توی این کار پیشرفت کردم میگم که آره بستم ببین من از اینجا شروع کردم، موجا واسه دستا نبود و اینجور چیزا. حالا اینجا خالیه ها، بذار این بری بهتون نشون بدم. ویو هم بهتون نشون بدم، ولی به خاطر اینکه کلاس گروهی پیلاتس مت برگزار میشه دیگه در نتیجه باید دستگاه روی دیوار باشه. ولی خدا رو شکر واقعا که آدم میتونه کار کنه و داشتم به خودم میگفتم خدا شکر که قویم، میتونم دستگاه رو بیارم پایین. حالا دیگه بلند شدنش با من نیست، ولی اون دیگه مرد آهنی. آقا من داشتم ویدیو میگرفتم، وسط کلاس دیدم دوربین خاموشه. البته چیزی رو از دست ندادم، بخاطر اینکه کلاس بعدم یه خانم بود که محجبه است و نمیشد ازش ویدیو گرفت. در نتیجه اشکالی نداشت و بعدش هم تمرین کردم و دیگه اومدم خونه. الان دیگه ساعت 8:30 شبه و دوش گرفتم، غذای ایرانی چلو گوش درست کردم. امروز تغذیه‌ام خیلی خوب نبود، چون نه صبحونه درست حسابی خوردم نه ناهار درست حسابی خوردم. گفتم دیگه الان شام و ناهار رو همه چی یکیشه و همین دیگه. منتظرم غذای خوشمزم آماده شه، بعدش در آرامش بشینم تیوی ببینم و برنامه ریزی کنم برای فردا. فردا خیلی شلوغ نیستم، ولی قرار گذاشتم با دوستم که اونم برای اینستاگرامش خیلی فعالیت میکنه. اسمم ما خیلی ساده است، بریم یکم عکس و اینا بگیریم و تولید محتوا. بچه ها شما فقط رخ کار رو ببینید. من سعی میکنم روغن کم بریزم توی غذام. این روغنه به خاطر گوشته، یعنی گوشتش یکم چرب بوده. اونورم سبزی پلو رو داریم. اینها به به. الانم زعفرون ایرانی اضافه کنیم. بکنم کافیه انقدر.
بچه ها ببینید چه کردم. مرغ سوخته به به. داشتم اتاق مرتب میکردم دیگه اینجاش یادم رفت. بعد آلوبالوی ایرانی داریم، اونم آب آلوبالو و زرشکه. بچه ها حالا خدایی روخش خوب شد یا چی؟ راستش رو بگیم. الان از آخرین باری که ویدیو گرفتم یه 2 روزی گذشته، به خاطر اینکه قرار بود با دوستم بریم عکاسی ولی دوتاییمون کلاینت داشتیم، در نتیجه گذاشتیمش برای امروز و دیروز کنسل شد. منم صبح چون داخل خونه بودم چند تا عکس گرفتم با این لباس صورتیا. بعدش هم رفتم باشگاه و باشگاه هم که میدونیم خیلی نمیشه ویدیو گرفت چون که همه چیز پیگرد قانونی داره، ولی انقدر عکسام ناناز و عسل و بامزه شدن. خیلی کیوت شدم و لباسام هم همین استایل خاله شادونه طور. و حالا امروزم قراره که با دوستم برم عکاسی. موهامو درست کردم، فقط جلو رو درست نکردم چون هنوز نمیدونم چی میخوام بپوشم. بچه ها من دیگه انقدر عجله کردم نتونستم بهتون تو خونه نشون بدم چی پوشیدم. این چاینیزه رو پوشیدم با بچه ها 2 قدم کلا راه برم از اینجا تا اونجا، ولی انقدر گرمه که خدا کنه موهام خراب نشه. بچه ها این شلوار سنبادیا، نمیدونم اسم الانش چیه، قبلا بهش میگفتن سنبادی، الان خیلی مد شده. واسه همین پایین شلوارمو کش گذاشتم که مثلا شلوار منم از اوناست. رسیدم اینجاست. خیلی خوشگله. خدا کنه خلوت باشه. Actually, I'm waiting for my friend. So we're gonna take some photos here. Change the location. بچه ها رفتیم بوکا، بعد اونجا آقای خیلی بی‌ادب بازی در برد و گفتش که اینجا یه سری قوانین وجود داره. بچه دوستم رها بچه برای یوتیوبمه. میفهمم این بری آره یکم بادت بزنم گرمه. بعد رفتیم اونجا و گفتش که نمیتونین عکس بگیرین. من گفتم که چرا نمیشه عکس گرفت؟ آخه همه عمانی‌ها میان عکس میگیرن، من نمیتونم این کارو بکنم. بعد من تو فکرم این بود که خب ولش کن، به خاطر عکس خودت هم که شده چیزی بهش نگو، چون لوکیشن من دوست داشتم. تا اینکه منم نظرشو عوض کردم، گفتم غلط کردم وقتی به ما احترام نمیذارن قورباغه روشون. دیگه گفتش که باید بایکوتشون کنیم و از اونجا اومدیم بیرون و اومدیم یه جای دیگه. اینجا 1000 بار اومدم، قبلا دیدینش، خیلی خوشگله و خیلی هم بچه های گلین، با اینکه کلی عمانی اینجا هست ولی اجازه عکاسی میدن. کافه لیلی بته. آقا انگار مثلا اینجا شبکه من بچه بفهم. ولی کلا دوستاتون هم حتی اگر باهاتون رفتاری کردن که شایسته شما نبود، نگید به خاطر حالا قدمت دوستیم، به خاطر نزدیکی، به خاطر که هیچ دوست دیگه ای ندارم بپذیرم رفتار اشتباهشو. نه، واقعا هر جا که احساس میکنید که خط قرمزاتون داره اینجوری جابجا میشه، به رو خودتون بیاری و بهشون بگین. طرف اگه آدم باشه که میگه ببخشید و خودش رو اصلاح میکنه دیگه، تو رو ناراحت نمیکنه. اگه نباشم که دیگه مشخص باشه که بهتره که هر چیز زودتر تا ضرر کمتری بهت بده از زندگی بره. صحیح. الله با این اتفاق دیگه بیرون اون میگن قدن. اومدم 3 سال عکس ازش گرفتم، داره حالا عکس‌ها رو چک میکنه. وای وای
نمیدونستم این از بیرون مشخصه، احساس کردم افکار تو ذهن خودم. شما ذهنت خیلی پررنگه. وای خیلی خوب بود، دقیقا همین بود. عکسی که دوست داشتم ذوق میکردم، عکسی که دوست داشتم اینجوری نگاه میکردم. خدایی حالتا. ببین من خیلی تنهاییم یا عکاسی ها. ببین ساقو میکشم ازا. تهدید میکنی، جمله خبریه. جمله خبری بود. Thank you. تولد نیست که بچه ها، تیرامیسو رو یا علی عزیزم تولدت پیشا پیش مبارک. 2 ماه زودتر سورپرایزت کردم، فقط شم نیاوردم. بگم بیارم؟ نه تو به نظر من کلا من این کارو بکن، برام تولد بگیر ولی اسمش توقع نداشته. خیلی سنگین بود حرفت. در رضای خدا چی میگم؟ محض رضای خدا، محض رضای دخترون. محض رضای خدا دیگه تولد بگیر برای ما. محض رضای دخترون خودم رو تو گل میپره. به هنگام شنا مثل دست و پا چلفتی بپاد مسیر دهنه کوسه نک. احسنت احسنت، عجب شد. رها خیلی بی‌ادبی واقعا. بچه‌ها رها thank you به هم میگه که بهم نگفته بودی اینجا کار میکنی. من گفتم خدای منظورش چیه؟ دیدم لباس ایوای شرجی گرفت اینجا رو بس. یه شرجی توی گرما. دیدم این لباس جدیدی که من گرفتم ست با لباس کارگر اونا، قشنگ جنساشون هم یکی بود. مال من لینن، مال اونم لینن و یک رنگ. سر فرق می‌کنه دخترنا. ما به طرز یهویی تصمیم گرفتیم که بعد از کلاینت ایشون، بعد از مریض ایشون بریم مالا عمان، که همین که رها یوتیوبش رو شروع کنه، همین که دوربین بگیره و یکم هم تاپ بخوریم، توی یه خرید سوپر لاکچری داشته باشیم. بریز و بپاش. ببین منو ببین کارتیر و شانل و دیگه رولکس و دیگه چی داریم لاکچری؟ خیلی پول داریم. خیلی بدون صفا، بدون ما میریم اونجا بدون صف انتظار. بچه ها الان یه چند ساعتی گذشته داریم میریم به سمت مال عمان. فقط یه مسئله ای هست که رها جان همین الان به من گفتش که بدون مقدمه. میدونستی من کلا آدم دودلیم؟ مقدمه بود دیگه، داشتم زمین گفتم خب یعنی چی؟ گفت نه یعنی اصلا میخوام یه کاری بکنم تا لحظه آخر دودلم که این شکلی بکنم نکنم. بهش گفتم دوربینو داری میگی؟ بچه تیزی هستی علیا. بعد گفتش که خب حالا ما میریم تا اونجا فکر میکنم که میخوام بگیرم یا نمیخوام بگیرم. شاید همون رو پیچیدیم رفتیم طلا فروشی. شما اینجا کامنت کنید اگه شما بودید حالا میخریدید یا دوربین کامرا. واقعا خیلی تصمیم شخصی، یعنی باید ببینی با چه خوشحال تری. من کلا تو فکر با طلا خوشحال تری. ببین من اینقدر طلا دوست دارم، اسم گربه‌مو گذاشتم طلا. وای بچه‌ها اینجا رو بهتون نشون، من چشم شور نیست البته. ببین اینا چقدر خره. خب این گربه اونجا خوابیده. این رنگ رو دارم. ببینم خیلی خوشگله. خط داره با اینا. چقدر با هم میان برای تنیس. ببین این تیشرتشه، دیدی تو ایران چقدر مد شده اینا. خوشگله. بعد بچه ها اینم وای اون خیلی شیکه. رها اون خیلی شیکه. بچه ها این نیو کالکشنشه. الان این چاینیزا همه جا رو فرا گرفتن و خیلی جالبه چون لباس ورزشیشو ندیده بودم. اینم لگشه که کاپریه. به نظرم با هم دیگه خیلی ست، نمیدونم حالا خوشگل میشه یا نه ولی قطعا ترند میشه. ببینم آها اینا، این که کاپریشه، اونم چاینیزشه. مدل یکم بد نیستاده مدل اینجوری. ببریم
رسیدیم یک مغازه دیگر. بچه اینجا کیفاش خیلی خوبه، قبلا اومده بودم. ای خدا رها جان بذار سر جاش با سرعت. با بچه اینا رو ببینین چقدر کیوت. بچه مدرسه باز شده دیگه، یه مش چرت و پرته، خیلی بامزه است به نظرم. بیا برداریم برای خودمون، اشکال نداره. چیزی بود که من کل جهان هستی. ببین آدم دوست داره آب بخوره، اصلا نگاه کن کجایی. وای خیلی کیوته، خیلی. بچه دوربین رو کردم تو پاچش. خدای من چرا زمان ما